یکی از بهترین تکنیک‌های یادگیری لغات انگلیسی یادگیری لغات تو متنه. حالا یعنی چی؟ یعنی من وقتی میخوام لغات رو یاد بگیرم نیام یه لغت رو ببینم، معنی فارسیش هم ببینم، بعد حفظش بکنم، هیچ وقتم نتونم تو جمله‌ام استفاده کنم. این یعنی اینکه اون لغت هر چیزی که میخواد باشه، تو هر سطحی که میخواد باشه رو توی یک متن ببینم. اینجوری نه تنها معنی لغت رو بهتر درک میکنم، بلکه حتی یاد میگیرم چجوری اون لغت رو به صورت نچرال توی جملات روزانه خودم استفاده کنم. خوش اومدین به درس 11 از پلیلیست Repetition for Perfection یا تمرین تکرار برای یادگیری که تمرکز و رویکرد اصلی ما توی این پلیلیست توی این دوره دقیقاً همینه. تا آخر این درس همراه من باشین که میخوام یک لغتی رو بهتون یاد بدم که مطمئنم خیلیاتون تا حالا ندیدین. سلام بچه‌ها، من میسا هستم و خوش اومدین به یک درس دیگه از این پلیلیست محبوب ما Repetition for Perfection که توی این درس میخوام یک لغت رو با هم بررسی بکنیم که سطحش ادوانس هستش و اگر دارین برای آزمون زبان آماده میشین، حالا آیلتس، تافل یا هر آزمون دیگه ای، میتونین از این لغت هم تو سپیکینگتون هم توی رایتینگتون استفاده بکنین. همونطور که گفتم رویکرد اصلی این پلیلیست این دوره تمرکز بر روی یادگیری لغات تو متن هستش که به یادگیری عمیق‌تر لغات کمکتون می‌کنه. این درس یک فایل PDF داره، لطفاً وارد کامنت ها بشین. اولین کامنت چنله، یه لینک گذاشتم براتون، روی لینک کلیک بکنین، وارد تلگرام میشین، عضو تلگرام بشین اگر آلردی نیستین و فایل رو دانلود بکنین و بعد از درس تمرین بکنین. مهمترین بخش درس تمرین شما 30% خودم رو من اینجا انجام میدم به نحو احسن، بعدش 70% دیگهش با خودتونه. بریم سراغ درس امروز. An argument at a neighborhood meeting. At the neighborhood association meeting, things started off politely. People shared their concerns about parking, noise, and garbage collection. But one resident became belligerent when his suggestion was challenged. His tone grew sharper and his arms were crossed tightly across his chest. When another neighbor tried to offer a different opinion, he belligerently interrupted, refusing to let anyone else speak. The more people tried to calm him down, the more belligerent he became. It wasn't just disagreement, it was open hostility. The meeting's atmosphere, which had been cooperative at first, now felt tense. Even people who had nothing to do with the argument were sitting stiffly in their chairs, avoiding eye contact. It was clear that being belligerent wasn't going to solve anything. If anything, it was making people defensive. خب طبق معمول همیشگی الان بچه‌ها دوباره یک دور دیگه متن رو میخونیم و لغتی که توی این متن هی تکرار شده رو با هم دیگه پیدا میکنیم. At the neighborhood association meeting, things started off politely. توی انجمن تو جلسه انجمن همسایه ها at the neighborhood association meeting، جلسه انجمن همسایه ها، things started off politely. همه چی خیلی محترمانه و مؤدبانه شروع شد. Started off means started. No difference. Started off is a phrasal verb, start is a verb. So things started off politely. People shared their concerns. آدما چیزای خودشونو، کانسرن هاشونو یا اون مشکلات خودشونو درباره پارکینگ، نویز، سر و صدا، and garbage collection و جمع‌آوری زباله ها به اشتراک گذاشتن. But اما one resident became belligerent. یکی از همسایه ها، یکی از ساکنین belligerent شد. When his suggestion was challenged. وقتی که پیشنهادی که دادش رو به چالش کشیدن، یعنی درجا قبول نکردن. He became belligerent. His tone grew sharper. تون صداش خیلی تیزتر شد. And his arms were crossed tightly across his chest. دستاش هم جوری خیلی محکم جوری به دور سینه‌ش جوری بسته بود، دور دست جوری. His arms were crossed tightly across his chest. When another neighbor tried to offer a different opinion, وقتی یک همسایه دیگه اومد یه نظر دیگه رو پیشنهاد بده, he belligerently interrupted. So اولین لغتی که دیدم اینجا belligerent بود و الان اینجا حالت ادوربش رو دارم میبینم. belligerently interrupted. قطعش کرد,
به صورت belligerently قطعش کرد. refusing to let anyone else speak و به هیچ کس دیگه اجازه نداد صحبت بکنه. The more people tried to calm him down, the more people tried. هرچی مردم بیشتر سعی میکردن که آرومش بکنن, the more belligerent he became. بیشتر belligerent میشد. من هنوز نمیدونم معنی belligerent چیه. It wasn't just disagreement, it was open hostility. این دیگه اختلاف نظر نبود. این حالت جنگ و دعوا داشت. Open hostility. Hostility از hostile میاد hostility. It was open hostility. انگار یه جنگ or open argument. Okay? انگار مثلا یک حالت جنگ داشت. The meeting's atmosphere, which had been cooperative at first, اتمسفر یا اون فضای میتینگ که اولش خیلی مشارکت آمیز بود, cooperative at first, now felt tense. الان خیلی جوری چیز شده بود, انگار سنگین شده بود. Even people who had nothing to do with the argument, حتی آدمایی که هیچ اصلا ربطی به این موضوع نداشتن, they had nothing to do with the argument. با این موضوع هیچ اصلا ارتباطی نداشتن, were sitting stiffly in their chairs. جوری خیلی خشک و محکم, sitting stiffly, اینجوری خشک و محکم توی صندلیشون نشسته بودن. Avoiding eye contact و اصلا نگاه هم نمی کردن. Avoiding eye contact, avoid می کردن. It was clear that being belligerent, خیلی واضح بود که belligerent بودن wasn't going to solve anything. هیچ مشکلی رو حل نمی کرد. If anything, it was making people defensive. تازه داشت بدتر هم می کرد. موضوع آدم ها رو defensive هم می کرد. اینجوری چیز می کرد. حالت تدافعی هم به آدم ها می داد. اوکی؟ پس لغتی که ما اینجا دیدیم چند بار تکرار شد تو حالت adjective و adverb belligerent و belligerently بود. با توجه به این داستان ها بیایم حدس بزنیم ببینیم که معنیش چی میتونه باشه. توی انجمن میتینگ things started off politely, خیلی همه چی محترمانه شروع شد. People shared their concerns. آدم ها اومدن چیزایی که باش مشکل داشتن مثل پارکینگ سر صدا رو گفتن. یکی از ساکنین became belligerent. خیلی belligerent شد وقتی که پیشنهادش مورد قبول جمع قرار نگرفت یا پیشنهادش پذیرفته نشد یا به چالش کشیده شد. belligerent شد. بعد حالا اومده گفته his tone grew sharper. ببین اینا داره به من هینت میده که معنی belligerent رو حدس بزنم. His tone grew sharper and his arms were crossed across his chest. تونش تیزتر شد, تون صداش و دستاش اینجوری محکم بسته اونجوری نشسته بود. اوکی؟ خب پس ببین آقا کن یه هینت داره به من میده که این belligerent شدنش دقیقاً رابطه مستقیم داره به تون صداش و مدل نشستنش. چرا؟ چون میگه belligerent شد و بعدش تون صداش رو برد بالا و اینجوری نشست. اوکی؟ حالا پس یعنی میتونه عصبی معنی بده, میتونه خشمگین معنی بده, میتونه اون لغتی که از خصم میاد, متخصمانه, خصم دیگه, درسته؟ خصومت آمیز معنی بده, مثلا حالت خصومت آمیز که همه اینا میتونه من یکی بعد بیاد من زبان فارسی یاد بده. من فارسی کلی زده, فارسی almost forgot کردم, انقدر بدم میاد از یادم اینجوری. نه ولی واقعا لغت صفت فارسی رو یادم نمیاد الان. When another neighbor tried to offer a different opinion, وقتی یکی دیگه اومد یه نظر متفاوت بده, he belligerently interrupted. خیلی چیز قطعش کرد. پس خیلی با خشم, با حالت جنگجویانه, با حالت جنگی, با حالت عصبانی interruptش کرد. refusing to let anyone else و به هیچ کس دیگه اجازه نداد که صحبت بکنه. بعد اومده گفته the more people try to calm him down, هرچی مردم بیشتر سعی میکردن که آرومش بکنن, the more belligerent he became. انگار belligerent تر میشه. مثلا میتونم بگم the more they calm him down, the more belligerent he became, or the more aggressive. Oh my god, aggressive is a good adjective. The more aggressive he became, the more hostile could be another synonym. میتونه یه سینونیم دیگه باشه واسش. همه اینا معنی عصبانی میدن. و در انتها اومده گفته که it was clear that being belligerent wasn't going to solve anything. Being belligerent, being aggressive, being hostile
was not going to solve anything. قرار نبود هیچ مشکل رو حل بکنه، تازه چیزا رو هم بدتر میکرد. پس من میام طبق الان میگم دیگه این چون لول این درس باشه لول اینترمدییت یا بیسیک نیستش، elementary نیستش، لولش آپر اینترمدییت و ادوانسه و کسی که توی لول آپر اینترمدییت و ادوانس هستش بعد لغت‌های دیگه مثل اگریسیو رو که باید بلد باشیم. پس من میام میگم آقا belligerent طبق یافته های من میتونه معنی اگریسیو بده، اگریسیو میتونه هاستل هم معنی بده. اوکی؟ خب میتونه حتی دیفنسیو حالت تدافعی بگیره هم مثلا معنی بده. انگری هم میتونه باشه. اوکی همینا مثلا میاد تو ذهنم. حالا بیایم بریم صفحه بعدی ببینیم معنیش چیه. belligerent که پرونانسیشنش هم براتونم belligerent این صدای شوا هستش. خب definition بیا hostile, aggressive or eager to fight. کسی که hostile هم حالت خشمگینانه داره، aggressive تهاجمیه و دوست داره دعوا بکنه، حالت تدافعی گرفتن، جنگجویانه مثلا گرفتن. hostile, aggressive or eager to fight دقیقاً همون معنیه که تو ذهنم بود. پس من میتونم تو همه جاهایی که belligerent اینجا استفاده شده aggressive رو بیارم. The more people try to calm him down, the more aggressive he became, the more hostile he became. He belligerently interrupted, he aggressively interrupted. Okay? The more belligerent he became, the more aggressive he became. پس میتونم با اون دوتا لغت جایگزینش بکنم. حالا بیایم سراغ بچه ها fill in the blanks و چند تا جای خالیش either adjective یا adverb دیگه آسونه، دو سه تاش با هم حل میکنیم، بقیهش مال خودتون. اوکی بیایم سراغ number 1. During the debate, one candidate became so belligerent that the moderator had to step in. Belligerent. Number 2. She responded to even the simplest questions as if she expected a fight. She responded. ببین آقا اینجا یک verb دارم. پس با لغتی که بعدش میاد verb رو داره توصیف میکنه نه نون منو. پس چون داره verb رو توصیف میکنه adverb دارم. So she responded belligerently. And number 3, his attitude toward the referee earned him a penalty. His attitude. الان اینجا attitude رو داره توصیف میکنه، یک noun رو داره توصیف میکنه. پس his belligerent. His belligerent. His aggressive attitude. His hostile attitude. اون رفتار جوری متخصمانش که هنوزم نمیدونم واقعا یک لغته یا نه باعث شد که داور بهش پنالتی بده. Okay? So belligerent, belligerently. یه دور دیگه از متن میخونم با توجه روی متن میخونم با توجه به اینکه معنیش رو میدونید سعی کنین قشنگ درکش بکنین. An argument at a neighborhood meeting. At the neighborhood association meeting, things started off politely. People shared their concerns about parking, noise, and garbage collection. But one resident became belligerent when his suggestion was challenged. His tone grew sharper and his arms were crossed tightly across his chest. When another neighbor tried to offer a different opinion, he belligerently interrupted, refusing to let anyone else speak. The more people tried to calm him down, the more belligerent he became. It wasn't just a disagreement. It was open hostility. The meeting's atmosphere, which had been cooperative at first, now felt tense. Even people who had nothing to do with the argument were sitting stiffly in their chairs, avoiding eye contact. It was clear that being belligerent wasn't going to solve anything. If anything, it was making people defensive. این هم از درس امروز. امیدوارم که لذت برده باشین بچه. همونطور که گفتم این درس لولش آپر اینترمدییت و ادوانسه، واسه همین خیلی مکس نکردیم رو خیلی از نکته ها و خیلی چیزا رو بازش نکردیم، چون دیگه تو این لول خیلی از چیزای قواعد گرامری و معنی لغت ها رو بعد آلردی بلد باشین. امیدوارم که لذت برده باشین. ازتون میخوام یه مثال با belligerent و یک مثال با belligerently این پایین برام کامنت بکنین و مرسی از اینکه امروز هم برای چند دقیقه که شده یک مطلب با ارزش رو نگاه کردین، ارزشمند و مفید رو نگاه کردین، به جای اینکه وقتتون رو بیهوده توی سوشال مدیا تلف بکنین. و مرسی از اینکه میسا و فرازبان رو برای اون مطلب مفید انتخاب کردین. خیلی برای من ارزشمنده.
اگه کسی بهتون امروز نگفته، من میگم که دوستتون دارم، بهتون افتخار میکنم، دمتون گرم و تلاشاتون رو میبینم و اون کسایی که پیگیر دارن درس رو دنبال میکنن و کامنت هم میذارن رو میشناسم، حتی به اسم. پس من میبینمتون، بهتون افتخار میکنم و برین الان PDF درس رو دانلود بکنین، تمرینات خودتون رو انجام بدین و جملاتتون رو این پایین برام کامنت کنین تا یک درس دیگه. Love you guys so much. Take care. See you soon and bye.